سلام به شما که دوستتان داریم بی قید و شرط با هر نژاد و قومیت و مذهب و در هر کجای این کره زیبا که زندگی میکنید. دکتر جاوید هستم و در این ویدیو میخوام یک شاه کلید و یک شاه دارو بهتون بگم که سبک خودم بوده در درمان بیماری ها و این رو میخوام هدیه بدم امروز خدمت تمام عزیزانی که در سر تا سر این کره خاکی زندگی میکنن. عزیزان، برای درمان هر دردی که در بدنتون وجود داره اولین قدمی که میخواین بردارید و اولین اقدام این کاری که میگم انجام بدید. فرقی نداره چه مشکلی دارید. مشکل ریزش مو دارید، مشکل اعصاب دارید، مشکل درد مفاصل دارید، مشکلات پوستی دارید، مشکل سردرد و میگرن دارید، بیماری فشار خون دارید. هر دردی که شما نام ببرید اولین گام و مهمترین اقدام پاکسازی بدن از سموم هست. پاکسازی رو عزیزان خیلی باید جدی بگیریم و اول سمزدایی بدن و پاکسازی لوله گوارش و بعد اقدام برای هر درمانی و اون اقدام مهم چیزی نیست جز رفع یبوست و اینکه چرا بهش میگن مادر همه بیماری ها یبوسته. ام الامراض بهش نسبت دادن، هم در طب کهن ایرانی سنتی و هم طب نوین این رو بهش قائلن که اولین گام بایستی سمزدایی بدن باشه و ام الامراض رو بایستی از بدنتون خارج بکنید تا بتونید شما به بدن سالمی برسید. حالا چرا ام الامراض هست یبوست توضیح میدم خدمت شما و روش های درمان رو خدمت شما میگم و بیماری هایی که با رفع یبوست برطرف خواهد شد. عزیزان، تمام مواد غذایی که ما مصرف میکنیم دو بخش دارن. یک بخش مفید و خالص که وارد تن میشن، وارد کبد میشن، وارد عروق ما میشن، به ما انرژی میدن و باعث بازسازی و ترمیم بدن ما میشن و یک بخش زائد و تفاله دارن که بایستی این بخش زائد دفع بشن. تمام مواد اینجوری هستن. به سه طریق بدن ما سمزدایی میکنه. اولین و مهمترینش از طریق روده ها و از طریق مدفوع هست. دومین روش دفع مواد سمی ادرار هست و سومین راه دفع مواد سمی از طریق پوست هست. در این ویدیو مهمترین مجرای سمزدایی بدن ما که لوله گوارش و روده هست رو میخوایم بهش بپردازیم و بگیم اگر مواد غذایی خوب دفع نشه چه اتفاقاتی در بدن ما خواهد افتاد و چه بیماری هایی رو به همراه خواهد داشت. روده مهمترین نقش رو داره در جذب مواد غذایی، تولید برخی از ویتامین های بسیار بسیار مهم و ضروری بدن ما که در روده بزرگ ایجاد میشه، مثل ویتامین های K، D و برخی از گروه های ویتامین های B که این در روده تولید میشه که بسیار ضروری و حیاتی هست برای بدن. عزیزان، تعریف یبوست رو خدمت شما عرض میکنم. از دیدگاه حکما و اتباع بزرگ ما یبوست زمانی هست که دفع مواد غذایی به کندی انجام بشه و به تعداد وعده های غذایی نباشه. یعنی اگر ما روزی 3 بار غذا میخوریم بایستی روز 3 بار دفع داشته باشیم و اگر ما کمتر از این دفع داشته باشیم سمومی که در روده تولید میشه دوباره بازجذب میشه. و با توجه به شرایط امروزی و نوع سبک زندگی های ما روزی حداقل 1 بار دفع راحت و بدون معطلی زیاد در توالت بایستی انجام بشه. اگر کمتر از این بود قطعا افراد دچار یبوست هستن و بایستی خودشون رو درمان کنن، چون در طول زمان قطعا دچار مشکلاتی خواهند شد و بیماری هایی که در بدن به وجود میاد بایستی اول از همه یبوست برطرف بشه که مادر بیماری هاست و بعد شما میتونید نتیجه خوبی از درمان داشته باشید. این مسئله بسیار مهمی عزیزان، چرا که من با تجربه ویزیت بیش از 50,000 بیمار به این رسیدم که برای تمام بیماری ها اول باید پاکسازی روده انجام بشه. چرا؟ به خاطری که باکتری های روده ما زمانی که مواد غذایی داخلش بیش از اندازه میمونه تخمیر میشه و تولید سموم و گازهای سمی میکنه. سمومی مثل پتوماین که سم بسیار خطرناکی است، گازهای سمی مثل فنول، مثل سولفور، مثل اندول، مثل اسکاتول، اینها همه سمومی هستن که در روده تولید میشن و اگر دفع نشن دوباره از جداره روده وارد سیستم گردش خون میشن و خون ما آلوده میشه و این خون آلوده دور میزنه به تمام اندامهای بدن ما که میرسه
اثر میذاره رو اونها و اختلال ایجاد میکنه به مرور زمان روی عملکرد اندامها، حتی مغز. حالا میخوام نمونه‌هایی رو از بیماری‌های مختلف برای شما مثال بزنم و حتما به درد شما خواهد خورد، چرا که یا خودتون یا یکی از عزیزانتون به این بیماری‌ها و این مشکلات حتما مبتلا هستید. قبل از اینکه به مثال‌ها بپردازیم، با لایک و کامنت‌های خودتون به ما انرژی بدید. متشکرم. مثال اول، برای داشتن یک پوست خوب و شفاف بدون لک، شما اولین قدم رو باید در رفع یبوست بدونید. حالا با خودتون میگین چه ارتباطی بین پوست هست و لوله گوارش. شاید با خودتون بگین چه ارتباطی داره پوست با گوارش. ببینید عزیزان، گفتیم 3 راه برای سمزدایی بدن ما هست. اگر سموم داخل روده دفع نشه، اینها جذب خون میشه و مسیر دوم یا سوم رو انتخاب میکنه برای دفع، یا از طریق ادرار یا از طریق پوست، و میان از طریق پوست دفع بشن و زیر پوست تجمع پیدا میکنن و پوست دچار لکه میشه، دچار جوش میشه و عدم تراوت و شادابی. بنابراین این مثال رو زدم خدمت شما که بدونید پوست ما ارتباط بسیار مستقیمی داره با نحوه کارکرد روده بزرگ و اگر افراد یبوست داشته باشن پوست خوبی نخواهند داشت. عزیزانی که عصبی میشن، عزیزانی که در سنین بالای 50 سال هستن و بی خود و بی جهت خیلی وقتا عصبی میشن، استرس دارن، عزیزان به خاطر اینه که این سم پتوماین در روده ها خوب دفع نشده، وارد خون میشه، به مغز میرسه و عملکرد مغز رو تحت تأثیر قرار میده. بنابراین برای اینکه آرامش اعصاب داشته باشن بزرگترها، اول باید روده خوبی داشته باشن، اول باید یبوست نداشته باشن. و عزیزانی که دچار سردرد میشن، دچار آلزایمر میشن، دچار میگرن میشن، حافظه خوبی ندارن، به خاطر اینه که سموم داخل خون اینها به مغز میرسه و مغز تغذیه نامناسبی داره. عزیزان، من اینو به تجربه خدمت شما بگم، کسانی که بیش از 10 سال سردردهای میگرنی داشتن که بعد از ظهرها اینها سرشون رو بالش میذاشتن. مریضی داشتم که میگفتم اعضای خانواده پاشونو بذارن روی سر من فشار بدن روی بالش، از درد با مسکن ساکت نمیشد و سردردهای وحشتناکی که به صورت یومیه سراغش میومد. ما این مریض رو کمتر از 1 ماه طول کشید درمانش با پاکسازی گوارش. این کسی بود که در روده هاش الکل زیادی ساخته میشد به دلیل یبوستی که داشت و این وارد سیستم خون میشد، اثر میذاشت روی مغز و گفته بودم بهش میگرن. تمام کسانی که میگرن دارن اولین گام برای درمانشون رفع یبوسته. رفع یبوست به طریقی که در انتهای ویدیو خواهم گفت. کسانی که میخوان فشار خونشون رو درمان بکنن، یکی از علتهای اصلی برای ایجاد فشار خون یبوسته. یبوست باعث میشه که روده ها پر میشه، سفت میشه روده بزرگ و عروقی که اطرافش هستن رو تحت تاثیر قرار میده و تحت یک فشاری، خونی که میخواد از اونجا عبور بکنه تحت یک فشاری در واقع قرار میگیره و به نوعی ایجاد یک فشار خون دائمی میکنه. به خاطر همین افراد اکثرا سالهای سال درمان نمیشن و همش قرص میخورن در صورتی که علت رو شناسایی نکردن و تا زمانی که علت برطرف نشه درمانی اتفاق نمیفته. عزیزانی که دچار بدخوابی هستن، اولین کار پاکسازی گوارشه. بایستی روده اینها خوب کار کنه و اهتمام داشته باشن هر شب قبل از خواب تخلیه روده داشته باشن و اجابت مزاج انجام بدن. اینها خواب بسیار آرام و خوبی خواهند داشت. بیماری بعدی که ارتباط بسیار مستقیمی داره با یبوست، دیسک کمره و سیاتیک. کسانی که مشکلات دیسک دارن به ما مراجعه میکنن. ما اولین کاری که میکنیم مسهل به اینها میدیم و روده هاشون رو روزی 2 بار 3 بار در واقع تخلیه میکنیم با این مسهل و خودشون اعتراف میکنن که بلافاصله درد ما کاهش پیدا کرد. خیلیا که حتما بایستی جراحی میکردن، جراحی دیسک کمر انجام میدادن، اینها با همین روش‌های ساده از عمل جراحی نجات پیدا کردن و اولین قدمش رفع یبوست بوده. چرا که وقتی که روده ها خوب تخلیه نمیشه و دچار یبوست هست، همیشه یک بار اضافی، یک وزن اضافی هست و یک فشاری رو به ناحیه ستون فقرات میاره. چون عزیزان طول روده های انسان حدود 9 متره
و زمانی که فردی دچار یبوست میشه و روده بزرگ اون خوب تخلیه نمیشه، همیشه بار اضافی و یک فشاری روی کمر و ستون مهره‌ها میاره. بیماری بعدی که اصلا گمان نمی‌کنید ارتباطی داشته باشه با یبوست، بیماری‌های چشمه، مثل آب مروارید، مثل ضعف بینایی. عزیزان، در چشم مویرگ‌های بسیار نازکی داره. نازکترین مویرگ‌های بدن در ناحیه چشم هست. زمانی که خون دچار غلظت بشه و دچار آلودگی سموم بشه به خاطر یبوست، خون آلوده وقتی به چشم میرسه آرام آرام چشم رو هم درگیر میکنه و این موضوع رو حتما تحقیق بکنید. تمام افرادی که عینکی هستن مثل بنده در دوران کودکی اینها یبوست داشتن و اگر میخواین بچه هاتون مشکلات چشمی پیدا نکنن در بزرگسالی، اینها بایستی یبوست نداشته باشن و رودهشون روزی حداقل 1 تا 2 بار کار بکنه. بیماری بعدی که اکثر افراد دچارش هستن، بیماری کبد چرب و چربی خون و غلظت خون هست. عزیزان، کبد ما که مرکز سمزدایی بدن ما هست، تمام سمومی رو که از طریق مواد غذایی گرفته و چربی‌های زائد و اضافی که باعثی دفع بشه، از طریق مجرایی وارد روده میکنه برای دفع. و اگر روده خوب عمل نکنه و این مواد داخل روده بیش از اندازه مکث بکنه و متوقف بشه، دوباره بازجذب میشه به خون و برمیگرده تو سیستم گردش خون و چربی خون افراد میره بالا. افراد دچار کبد چرب میشن، افراد دچار غلظت خون میشن و این خون غلیظ به هر عضوی که برسه باعث بیماری میشه. بنابراین بهترین کمک به کبد رفع یبوسته. برای تمام مشکلات کبدی ما بایستی مسیر خروج سم رو باز بکنیم و بتونه مواد غذایی سمی و دفعی به راحتی دفع بشه. کسانی که میخوان تناسب اندام داشته باشن بایستی حتما یبوستشون برطرف بشه. چرا که وقتی که مواد غذایی بیش از حد در روده ها متوقف میشه، ایجاد یک سری گازها میکنه و ایجاد نفخ و ورم شکم میکنه و باعث میشه که عدم تناسب اندام به وجود میاره. عزیزان، اینها فقط مثالهای کمی بود که شما آشنا بشید به اینکه چرا یبوست رو ام الامراض مینامند و بدونید برای همه بیماری ها شما تردید نکنید. این تجربه 15 ساله منه. هر دردی که دچار شدید، حتی مشکلات جنسی، حتی مشکلات هورمونی، مشکلات غدد، اول کاری که میکنید بایستی سمزدایی رو در بدنتون درست کنید و رفع یبوست بکنید. حالا بریم سراغ درمان و روش‌های ساده درمان یبوست. برای درمان یبوست چه کنیم؟ برای درمان یبوست عزیزان، همیشه دکتر جاوید سبکش اینه، علت رو میگه و درمان. چون شما تا زمانی که علت رو ندونید درمان بی تأثیره. حتما بایستی به علت بپردازید. علت رو که برطرف کنید خود به خود درمان اتفاق میفته. علت اصلی یبوست رژیم غذایی نامناسب افراد هست و سبک غلطی که امروزه داریم زندگی میکنیم. سبک غلط زندگی مثل تایم خواب که خیلی مهمه. کسانی که صبح میخوابند، صبح تایمی هست که روده ها بایستی تخلیه بشه و حدود ساعت 5 صبح الی 7 صبح که از خواب بایستی بیدار باشیم و اون تایم بیدار بمونیم، این تایم رو خیلی ها خواب هستن و این خواب باعث یبوست میشه. و عدم تحرک. کسانی که تنبلن، کسانی که اکثرا پای گوشی و پای سیستم و اینها هستن، اینها بدونن که یکی از عوارضش ایجاد یبوست هست. برای درمان یبوست عزیزان، رژیم غذایی بسیار مهمه. رژیم غذایی مناسب. به عنوان مثال، کسانی که مصرف بی‌رویه‌ای لبنیات دارن یا گوشت بسیار مصرف میکنن، اینها دچار یبوست میشن. یا اینکه چای و قهوه زیاد می نوشن، دچار خشکی و یبوست میشن. و یا اینکه نان سبوسدار استفاده نمی کنند و غذاهای خمیری مثل ماکارونی و اینها زیاد استفاده می کنند، اینها هم دچار یبوست میشن. و خصوصا برای بچه هایی که قند و شکر سفید و شیرینیجات زیاد استفاده می کنند، اینها هم به مرور دچار یبوست میشن. بنابراین این رو بایستی تغییر بدیم و این موادی که من میگم خدمت شما، به این تیکه از ویدیو خیلی توجه بفرمایید و این درمان‌های ساده رو انجام بدید که
به لطف خدا بتونید مشکلاتتون برطرف بشه و زندگی شاد و پر انرژی رو داشته باشید. ما در مورد ممنوعات غذایی ویدیویی تهیه کردیم، میتونید مراجعه بفرمایید، کامل اونجا توضیح دادیم. 1 ماه رعایت بکنید این مشکلات رفع خواهد شد. برای درمان یبوست ما عزیزان از روش‌های ساده استفاده می‌کنیم و اول سراغ داروهای با دوز بالا نمیریم، چه شیمیایی چه گیاهی. بهترین توصیه و بهترین روش اول غذا هست. غذا درمانی اولویت داره بر دارو درمانی و بزرگان می‌فرمایند غذای شما دوای شماست. عزیزان رژیم غذایی گیاهی با بدن انسان سازگارتره. البته ما غذاهای حیوانی رو هم منع نمی‌کنیم و میتونن عزیزان به اندازه استفاده بکنن، ولی در جریان باشید ساختار سیستم گوارش ما، فرم دندونهای ما و لوله گوارش ما به حیوانات گیاهخوار شبیه تره تا به حیوانات گوشتخوار. ما دندان نیش که مخصوص پاره کردن گوشت و اینها هست در حیوانات گوشتخوار داریم، میبینیم تعداد مثلا 4 تا هست و بیشتر دندون هامون دندون های گیاهخواریه و لوله گوارش ما هم در واقع با مواد غذایی گیاهی و پرفیبر معمولا بهتر کار میکنه. بنابراین در رژیم غذایی هفتگی خودتون مواد غذایی گیاهی رو مثل سوپ ها، آش ها، سبزیجاتی که داخل سوپ ها بریزید اینو بیشتر قرار بدید. یه مقداری هم روغن زیتون داخلش بریزید و خیلی از موارد با همین موضوع مسئله حل خواهد شد. عزیزان مواد غذایی نارنجی رنگ اینها کمک میکنن به گوارش و فوق العاده اثر خوبی دارن برای رفع یبوست، مثل هویج، مثل کدو حلوایی، مثل انبه، مثل زردآلو، مثل کدو حلوایی و مثل خرمالو. ساده ترینش هویج هست. شما صبح ها میتونید 2 عدد هویج رو آبپز یا بخارپز کنید، بدید به فردی که یبوست داره استفاده بکنه، کامل مشکلش رفع میشه. خصوصا افرادی که بالای 50 سال هستن یا مشکل دارن در جویدن، دندانهاشون مشکل داره، هویج آبپز رو میتونید بهشون بدید، به راحتی اینها مشکل یبوستشون برطرف خواهد شد. عزیزانی که خیلی فرآورده‌های حیوانی علاقه دارن بخورن، برای اینها هم توصیه داریم که از سیراب شیردون گوسفند استفاده بکنن، یبوستشون برطرف میشه. یا اگر مشکل چربی خون ندارن، آبگوشت درست بکنن با نان سبوسدار، مشکلشون برطرف میشه. عزیزان سبوس در رژیم غذایی بسیار مهمه. سبوسی که پخته بشه با نان یا سبوسی که همراه برنج باشه. کسانی که برنج قهوه‌ای استفاده میکنن اینها هم قند خونشون میاد پایین و هم یبوستشون برطرف میشه. اکثر میوه‌جات بجز موز و انار رفع یبوست میکنن، خصوصا انجیر، خصوصا آلو، خصوصا سیب، گلابی. اینها در زمانهای مناسبی اگه خورده بشه و همراه غذا استفاده نشه رفع یبوست خواهد کرد. و به طور متوسط یک انسان بالغ روزانه 300 تا 400 گرم اگر میوه مصرف بکنه بسیار ایدئال هست برای یک لوله گوارش سالم. خب عزیزانی که مشکل یبوستشون حاد هست و نیاز به دارو دارن، چند تا دارو هم خدمت شما در پایان عرض میکنم. اول اینکه مقداری روغن بادام شیرین و عسل رو با هم ترکیب کنن به نسبت 3:1، 3 روغن 1 عسل مخلوط بفرمایند و صبح ناشتا استفاده بکنن و صبح ناشتا و عصر دم غروب استفاده بکنن. مورد دوم، چند تا دونه انجیر رو در گلاب و یه مقدار روغن زیتون بریزن، بخیسونن و شبنگام استفاده بکنن. مورد بعد الترنجبین هست که یک گیاهی میتونید استفاده بکنید و مورد بعد گیاهی هست به نام فلوس که گیاه لوله‌ای شکلی هست. اینو نیمکوب کنید، بجوشونید، 2 قاشق نیمکوب شده شو بجوشونید 20 دقیقه و اون جوشونده رو استفاده بکنید. شیرین کنندش هم اگر ترنجبین باشه یا عسل بسیار عالی خواهد بود برای رفع یبوست‌های حاد. و داروی گیاهی بعدی که برای رفع یبوست‌های حاد خوب هست، برگ سنا و گل سرخ هست. 1 قاشق چایخوری برگ سنا و 1 قاشق غذاخوری هم گل سرخ، اینا رو با هم ترکیب کنید، بذارید 20 دقیقه نیم ساعت بجوشه و این رو به همراه عسل شیرین کنندش باشه بهتره بدید استفاده بفرمایید و یبوست افراد برطرف خواهد شد. بذرهای گیاهان که آب رو به خودشون میگیرن، مثل اسفرزه، مثل بارهنگ، مثل تخم شربتی، مثل خاکشیر، اینها رو میتونید با هم مخلوط بکنید
و یک جوشانده‌ای درست بکنید، صبح ناشتا مصرف بکنید، بسیار عالی خواهد بود. اگر در دسترس نداشتید این مواد رو، صبح ناشتا 2 تا 3 لیوان آب جوش نیمگرم استفاده بکنید و در طی روز هم سعی کنید که 6 لیوان آب نیمگرم رو استفاده بکنید در طی شبانه روز. این باعث میشه که روده ها پاکسازی بشه و مشکل شما رفع بشه. دقت بکنید اگر آب سرد باشه و یخ باشه، این خودش یبوست ایجاد میکنه و جواب نخواهد داد. برای کودکانی که دارو نمیخورن یا میخوان به راحتی، بچه‌های شیرخواری هستند یا 2 ساله هستند، 3 ساله هستند، میخوان رفع یبوست بکنید، کافیه مقدار روغن بادام روی نافشون بریزید داخل ناف و در جهت عقربه‌های ساعت این رو ماساژ بدید، اطراف نافشون رو ماساژ بدید. به امید داشتن یک جامعه سالم، شاد و پر انرژی. خدا یار و نگهدارتون.